از روی معلوماتی که آژانسی آماری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ارائه کرده است، در 9 ماه سال جاری حدود 20,000 نفر صاحبکاران خرد و میانه فعالیتشان را در کشور قطع کردند. این شمار صاحبکارانی بوده است که با عریضه به مقامات انداز برای قطع فعالیت مراجعت کردند و شهادتنامه و پتنتشان را برگرداندند. شمار آنهایی که بدون هیچ مراجعت قطع فعالیت یا ترک کشور کردند نامعلوم باقی میماند. صاحبکارانی که الان در کشور با شهادتنامه یا پتنت فعالیت میکنند 155,000 گفتند. گفته شده است شمار آنهایی که قطع فعالیت میکنند در حال افزایش میباشد. سببهای قطع فعالیت را خود صاحبکاران، فشار زیاد بالای آنها، کمشوی خریداران با سبب بحران پایانروی قرب سامانی و افزایش باج گمرکی نامیدند. با سبب قطع فعالیت صاحبکاری بیکار ماندن 20,000 نفر صاحبکار در حال است که گفته می شود حدود 250,000 نفر از روسیه برای سالهای طولانی اخراج شدند و همین قدر جایهای دائمی کارشان را در آن کشور از دست دادند.